نگاه اسلام این است که زن و مرد از لحاظ ارزش‌های انسانی برابر. ان المسلمین و المسلمات و المؤمنین و المؤمنات و القانتین و القانتات و الصادقین و الصادقات و الصابرین و الصابرات تا آخر. مرد مسلمان و زن مسلمان در مورد ارزش‌های الهی و انسانی هیچ تفاوتی با همدیگه ندارن. وظایف مشترکی هم هر دو دارن. وظیفه امر معروف مشترک است، وظیفه خدمت مشترک است، وظیفه جهاد فی سبیل الله هر کدام به نوعی مشترک است. مربوط به مرد یا مربوط به زن ویژه نیست. هر کدوم هم وظایف ویژه‌ای دارن. زن وظایفی داره، مرد وظایف ویژه‌ای داره که این خدای متعال به خاطر ادای همین وظایف ویژه ترکیب ساختمان جسمی و روحی اونها را هم متناسب با اون وظیفه بنا کرد. بنابراین این نگاه اسلام و نگاه جمهوری اسلامی به زن، ما به این نگاه افتخار میکنیم. ما سرتاپا اعتراض به منطق غربی و روش غربی و سبک زندگی غربی در مورد زنیم. معتقدیم اونا به زن دارن ظلم میکنن.